سلام دوستان، توی این مبحث میخوام به شما آموزش بدم که بردهای چند لایه چطور توی آلتیوم طراحی میشن و چه مزایایی دارن. ببینید دوستان، زمانی هستش که ما یه برد فشرده داریم که تعداد قطعاتش زیاده و سیگنال های زیادی رو داره و ابعاد بردمون باید کوچیک باشه، یا یک زمانی هستش که ما میخوایم بهبود داشته باشیم توی عملکرد الکتریکی مدارمون و کاهش تداخلات الکترومغناطیسی همون EMI، یا یک زمانی که ما میخوایم که بردمون افزایش سرعت داشته باشه و بهبود عملکرد. میریم از بردهای چند لایه استفاده میکنیم. توی آموزش قبل من به شما یاد دادم که یک برد دو لایه چه ویژگی هایی داره و چطور میتونیم توی اون انواع ترک ها رو بکشیم. ببینید توی برد دو لایه ما دو تا لایه داشت بردمون، صفحه بالایی و پایینی، که این ترک قرمز صفحه بالایی ما بود. ما میتونستیم اتصالاتمون رو از روی برد با هم وصل کنیم و اون آبی رنگ که با ویا میرفت به صفحه زیری با آبی مشخص میشد، یعنی دو تا وجه داشت بردمون، یک وجه بالایی، یه دونه هم وجه پایینی که اگه یادتون باشه توضیحات کامل راجبش بهتون دادم. اما با توجه به توضیحاتی که الان بهتون دادم، زمانی است که ما میخوایم بردمون تعداد لایه‌های بیشتری داشته باشه. ببینید دوستان، توی این موارد ما میایم از قسمت دیزاین میریم لیر استک منیجر. خب این لیر استک منیجر رو که وا کنیم یک صفحه‌ای میاد که حالا برای اینکه این قشنگتر دیده بشه من از لیر استک ویژوالایزر رو میارم. ببینید دوستان، توی اینجا برای مثلا یک برد 4 لایه رو من میخوام به شما توضیح بدم. ببینید برد قبلیمون دو تا لایه بیشتر نداشتش، یکی این لایه بالایی رو داشت، یکی این لایه پایینی رو که ما میتونستیم اتصالاتمون که این مسهای ما بودن، میبینید این مسها اتصالاتمونن، از بالا و پایین برد داشته باشیم و این اتصالات رو از طریق این ویاها که میبینید از بالا به پایین برد ارتباط بدیم. ولی زمانی هستش که ما میخوایم تعداد لایه‌های بردمون بیشتر بشه، حالا تعداد قطعات، عملکرد و کارایی و استانداردهایی رو که میخوایم پاس کنیم، میایم دو تا لایه دیگه اضافه میکنیم. میبینید یه دو تا لایه دیگه اضافه شده، میبینید توی این قسمت ها. این دو تا لایه میان به ما کمک میکنن که ما این اتصالات رو هم از بالا داشته باشیم، هم از پایین و هم از لایه 2 و 3 مون. اینجوری خیلی میتونه توی کاهش فضا به ما کمک بکنه. خب دوستان، ببینید این سطح بالایی بردمونه، این هم سطح پایینی بردمونه و اون دو تا لایه هم لایه های داخلی هستن و این قسمت ها هم عایق های ما هستن. برای اینکه بردمون رو به حالت 4 لایه بیاریم، میایم از قسمت تولز، از قسمت پریست میایم اینجا تعیین میکنیم که بردمون چند لایه باشه. میتونه حالا 2 لایه باشه، 4 لایه باشه، 6 لایه که برای استانداردهای EMI خیلی کمک کننده تر هستش نسبت به 4 لایه. ببینید من 6 لایه رو انتخاب کنم، میاد این استکم رو بر اساس 6 لایه برای من میچینه. میبینید حالا اگر من دوباره این قسمت رو بیارم، همونطور که شما الان مشاهده میکنید، این بار یه لایه، 2 لایه، 3 لایه، 4 لایه، 5 لایه و 6 لایه به من داده تا بتونم اتصالاتم رو داشته باشم. حالا من برای شروع همون 4 لایه رو انتخاب میکنم که فرقی هم نمیکنه، ولی حالا یه مقدار خلاصه تره بهتره برای شروع کارم. خب دوستان، من 2 تا تولید کننده PCB رو معرفی کرده بودم. گفتم این سری نوع سوم که ادوانس تر هست و کارهای ادوانس تر رو بهش میدیم رو این سری بیایم با هم دیگه یه مقدار کارش رو ببینیم و ببینیم که برد چند لایه رو با چه ویژگی هایی میتونه بزنه. ببینید دوستان، برای این کار میایم از قسمتی که
توانایی‌های اون رو توضیح داده به ما. پروتاک and capability، میایم PCB capabilities رو انتخاب میکنیم. وقتی که انتخاب کنیم میایم از توی قسمت توضیحاتش مولتی لیر رو انتخاب میکنیم. مولتی لیر، بعد اینجا به ما کامل توضیح داده که با چه ویژگی هایی، با چه عایق هایی، با چه موادی میتونه این کار رو برای ما انجام بده. ببینید دوستان، حالا که آموزش هامون یک مقداری داره پیشرفته تر میشه، باید بدونید که این بردها زمانی که 4 لایه میشن، ضخامتشون، قطر مسشون و باقی مانده مس بعد از فرایند هاتیر خیلی برای ما اهمیت پیدا میکنه. برای مثال دیگه اینجا این قطر برد دیگه فقط برای بخش مکانیکال مهم نیست که مثلا بگیم توی اون ابعادمون جاشه. نه، زمانی که شما یک انتخاب میکنی یا 1/2 تو استانداردهای EMI خیلی تأثیر میذاره. برای مثال یه بردی که من کار کرده بودم 6 لایه بود، اون استاندارد EMI شو تو قطر 1/2 توی تست ها ما دیدیم که بهترین عمل کرد رو براش داره. حالا برای اینکه شما آشناتر بشین با این موارد، توضیحات خیلی زیادی هست که حالا خودم تو ویدیوهای آینده بهتون میدم که شما حالا با توجه به اونها برای برد خودتون نتیجه گیری میکنید که چه قطری رو انتخاب بکنید. حالا توضیحاتی که اینجا هست، خب اینجا که ضخامت مس رو توی لایه‌های داخلی گفته چقدر باشه که ما این رو توی آموزش‌های قبلی هم داشتیم. ضخامت مس توی لایه‌های بیرونی و این هم اون ضخامتی از مس رو میگه که بعد از فرایند هاتیر میمونه، یعنی داخل اونجا چند درصد از این مس بعد از فرایند اچینگ باقی میمونه. که حالا مثلا اگر شما یک بردی رو داشته باشین که مثلا جریان بالاتری میخواین داشته باشین توی اون برد، یا میخواین تحمل دمایی بالاتری داشته باشه، میزان باقی مانده هر چقدر بیشتر باشه، یعنی اون لایه مستون هر چقدر بیشتر مونده باشه، خب نتیجه بهتری توی کارتون میگیرید. این یک نکته. دوستان یک نکته دیگری که هستش و سعی کنید حتما این رو رعایت کنید. ببینید برای مثال اومده گفته توی برد 4 لایه من دارم از این متریال استفاده میکنم. قشنگ متریال رو میبینید، دیکاش رو گفته و قطرش رو گفته که چه قطری داره هر لایه‌ای که من میزنم، چون اینا متفاوته برای هر مانیفکتچری. اینجوری نیست که ثابت باشه، هم موادشون متفاوته، هم قطرشون متفاوته و حتی این چینش ها هم میتونه متفاوت باشه. ببینید پیشنهادم اینه که اگر شما دارید با PCBWay کار میکنید، همون ابتدای کار بدونید که این بردتون رو میخواید بدید PCBWay براتون بزنه. بعد بیاین ببینین چه این بردتون چه لایه هایی داره، جنسشون چیه، ضخامتشون چیه، که تو آخر کار بدونید که از پسش قراره بر بیاد که این کار رو برای شما انجام بده. پس میاین این اطلاعات رو کامل بر میداریم، میاین توی این قسمت استک منیجرتون ببینید دیکاش رو وارد میکنید، سیکنس هایی که اونجا داده رو تماما وارد میکنید و لایه چینی این قسمتتون رو بر اساس اون جایی که میخواین بدین برد رو براتون چاپ کنن چیدمانش رو انجام میدین. ببینید این خیلی کمک میکنه بهتون و کار اصولی و حرفه‌ای تری هستش. ولی حالا اگه بخواید داخل ایران چاپ بشه، یا اگه مثلا بردیه که حساسیت بالایی براتون نداره، البته من پیشنهاد نمی‌کنم. به نظر من هر بردی که شما کار می‌کنین باید نهایت حساسیت و دقت رو برای اون برد بذارید، حتی یه برد روزمره باشه، چون کاری که دارید می‌ذارید، وقتی که دارید می‌ذارین، یه رزومه است برای شما. خیلی مهمه که این رزومه یه رزومه قوی برای شما باشه. بس پیشنهاد می‌کنم که این جزئیات رو کامل بیارید اینجا و روش وقت بذارید و حتی میتونید موادتون رو هم از اینجا پیدا کنید، انتخاب کنید. تمام اون متریال اینجا هستش، حتی این روکش که مثلا طلا باشه، قلب باشه، OSP باشه، همشون رو اینجا میتونید انتخاب کنید و توی اینجا بذارید. بعد که گذاشتیم، حالا ما سیو میکنیم. بعد که سیو کردین
اگر بیاین داخل پروژه‌تون میبینید این همون بردیه که با همدیگه کار کرده بودیم. یک لایه سبز رنگی هم الان خودش اضافه کرد، من هیچ کاری نکردم. الان که میام اینجا این سری ببینید یه لایه، دو لایه، سه لایه، 4 لایه دارم که میتونم ترک‌هامو از بکشم توشون یا اصلا به صورت پلن باشه. پلن یعنی چی؟ یعنی اینکه کل این صفحه دومو به گراند اختصاص بدم، دیگه هیچ ترک گراندی نکشم. یک صفحه‌مو به پاور اختصاص بدم، دیگه هیچ ترک پاوری نکشم. همش رو با ویا به اون صفحه ارتباط بدم. که میبینید من وقتی میخوام صفحه 2 رو میزنم به صورت پلن بهم نشون میده. یعنی من الان کنترل دبی رو بزنم نمیتونم ترکی توی این صفحم بکشم. خب به خاطر اینکه پلن یعنی چی؟ یعنی من کل صفحه رو به گراند اختصاص میدم، کل این صفحه رو مثلا میام به پاور اختصاص میدم. برای اینکه این حالت بره دوباره میرین توی استکاپتون، خیلی ساده. خب بعد مثلا الان نگاه کنین اینجا گفته سیگنال. یعنی چی؟ یعنی تاپ لیر شما به عنوان لایه‌ای که سیگنالاتون رو میخواین بکشین انتخاب کردین. خب بعد اینجا رو اگه نگاه کنی لایه دوم خودش به صورت خودکار اومده به گراند اختصاص داده، حالا برای سه استانداردی که داشته. کافیه بیاید اینو سیگنال کنید. اگه اینو سیگنال کنید بعد سیف که کنید دیگه الان بیایید اینجا این لایه دوتون به عنوان پلن در نظر گرفته نمیشه. میتونین ترکتون رو بکشین داخل این لایه. سیو نکرد؟ نه سیو نکرده. چرا؟ بذار این سیو کنم. خب الان سیوش کرد. دوباره میام اینجا الان لایه دوم که برم میبینین این دیگه به صورت پلن نشون نمیده. من میتونم به عنوان یه لایه مجزا ازش استفاده کنم و مثلا حالا این ترک رو بکشم بیارم اینجا، بعد یه وایا بزنم بهش به این صورت. بعد بیام حالا ادامه ترک رو مثلا از هر لایه‌ای که دلم بخواد 1 3 و 4 کنم. حالا من لایه 3 برای مثال میکشم، کنترل دبلیو رو میزنم میارم اینجا مثلا. بعد حالا یه دونه دیگه ویا میزنم مثلا. حالا بذاریم برای اینکه دیده بشه قشنگ بهتون بگم از همه لایه ها استفاده کنیم. مثلا اینو بیارم اینجا، اینم بیارم اینجا به این صورت. حالا مثلا لایه بعدی رو از تاپ لیر بریم، بعد حالا لایه بعدی رو بیایم به تاپ لیر وصل کنیم چون این بردمون رو قرار داره این بتا. میبینید الان از همه لایه ها من برای ترک استفاده کردم. البته دوستان این کار درست نیست. من میخوام بگم که میتونیم از لایه های مختلف برای سیگنال استفاده کنیم. این چه کمکی به ما میکنه؟ این به ما کمک میکنه که ما بتونیم تعداد زیادی قطعه رو اینجوری داشته باشیم برای زمانی که بردمون یه برد فشرده است. ما میخوایم استانداردها رو رعایت کنیم. ببینیم برد فشرده ایه. ما میخوایم یک عالمه اینجا قطعه داشته باشیم. بعد که حالا این قطعات رو میخوایم داشته باشیم فضا دیگه نداریم که بیایم با 2 تا لایه سیگنال هامون رو از اینجا به اینجا بکشیم. فضامون خیلی محدوده. مجبوریم بیایم بغل این پد یه ویا بزنیم، بریم از لایه زیری از لایه 2 3 بیایم مثلا به این پد میخوایم وصل کنیم یه دونه ویا اینجا بزنیم بیاریم به اینجا وصل کنیم، بعد بیاریم تاپ لیر به این پد وصل کنیم. یعنی برای اون زمانهایی که فشردگی برد ما خیلی بالاست. یا نه مثلا ما سیگنال های های اسپید داریم، بعد اینها رو نمیتونیم در کنار سیگنال های پاور بیایم اینو بکشیم، یا مثلا تو بعضی موارد اینا نباید توی لایه‌ای باشن که گراند اونجا باشه. به خاطر اون لایه رو گراند اختصاص نمیدیم، که گراند رو به زیرش اختصاص میدیم، فقط اون دوتا سیگنال رو میکشیم. این زمانیه که این حساسیت ها وجود داره. برای مثال حالا بذارید من یه برد پیچیده تر بیارم تا مفهوم حرفمو بهتر بفهمید. ببینید دوستان این یک برد سی پی یوه. خب این یه سی پی یوه، این دوتا دی دی آر رمن. خب ببینید توی اینجا این برد 12 لایه است. یعنی حساسیت کار برای گرفتن استانداردها، برای کشیدن سیگنال ها به دلیل زیاد بودن تعداد سیگنال ها طوری بوده که به 12 لایه پی سی بی 12 لایه برای کشیدن سیگنال هاش به
چیز نیاز بوده، به لایه‌های سیگنال نیاز بوده که حالا همه لایه‌هاش هم البته سیگنال نبودن ها، میتونه گران هم باشه. ببین مثلا یک لایه رو کلا اختصاص داده به گران، لایه بعدیش دوباره یک سری از سیگنال ها رو کشیده. میبینید این لایه رو مثلا اختصاص داده به یک سری از سیگنال ها، یا لایه شماره 4 رو دوباره مثلا اومده گراند کرده، لایه 5 رو پاور، میبینید پاورش رو مثلا پاور 3.3 ولت، 5 ولت، 12 ولت، 19.5 ولت اومده اختصاص داده شده، یا دوباره یک پاور کلی 19.5 ولت رو آورده به این صفحش اختصاص داده، دوباره یک پاور مثلا 5 ولت رو آورده به این صفحه، پاور 3.3 ولتش دوباره این صفحه رو به گراند اختصاص داده، لایه 10ش رو دوباره اومده به سیگنال هاش اختصاص داده، لایه 11 دوباره گراند و لایه 12 دوباره اون سیگنال هاش. البته دوستان گراند و پاورش رو حالا من خیلی سریع گفتم، ممکنه اشتباه کرده باشم، ولی خواستم که بدونید که به چه صورتیه. میبینید از 12 تا لایه اومده استفاده کرده. بذارید مثلا من تو اینجا نمونهش رو براتون بیارم که قشنگ متوجه بشین که یک برد 12 لایه به چه صورته و ما چطور میتونیم این لایه ها رو به بخش‌های مختلف اختصاص بدیم. ببینید دوستان الان نگاه کنید 12 لایه، ببینید یک لایه، دو لایه، سه لایه، همینجوری بشماریم تا 12 لایه ما داریم که میتونیم سیگنال هامون رو بکشیم. توی حالت ابتدایی ما دو لایه داشتیم، یه لایه‌اش رنگ قرمز بود، رنگش رنگ آبی، از بالا و پایین سیگنال هامون رو میکشیدیم، ولی اینجا 12 تا لایه داریم. به خاطر اون حساسیت ها، به خاطر اینکه بعضی از سیگنال ها نباید کنارشون یه سری دیگه از سیگنال ها حالا رد بشن، راههای پاور و گراند مخصوصا که خیلی اهمیت داره از چه جایی بخوان عبور کنن. خب دوستان من حالا یه برد 6 لایه رو هم بذاریم بهتون، مثلا این برد یه برد نسبتا ساده تری که 6 لایه داشته. ببینید لایه اولش اومده به سیگنال اختصاص داده. ببینید دوستان مثلا این یه اترنته که اینم سوکت اترنتشه. ببینید از کنار این نباید تا یک فاصله مشخصی که حالا در فیلم ها در آموزش های بعدی بهتون میگم، نباید از یه فاصله مشخصی گراند عبور کنه. ببینید اومده اینا رو کامل برش زده و این سیگنال رو خودش رو مجزا آورده عبور داده. یا مثلا لایه 2 رو کلا اومده گراند شده، لایه سومش اومده به سیگنال های اختصاص داده شده، یه سری سیگنال های خاص. لایه 4 دوباره گرانده، لایه 5 اومده سیگنال و پاور رو اختصاص داده و لایه 6 کلا به گراند اختصاص داده شده. پس همینطور که توی این بوردها دیدین، ما یه سری بوردها داریم که حساسیتشون بالاست، میخوایم استاندارد بگیریم براشون، فشردن و میخوایم قطعات زیادی توی اونجا داشته باشیم، مثل همین بردی که 12 لایه بود بهتون نشون دادم. میبینید کلی قطعه هست اینجا. ببینید الان بذارید من فیلترش رو بردارم، ببینید چقدر قطعه داره این برد. توی اینجور موارد نیازه که ما چندین لایه دیگه به برد خودمون اضافه کنیم تا بتونیم هم سیگنال ها رو بکشیم و هم استانداردهای لازم رو دریافت کنیم. امیدوارم که از این درس هم نهایت استفاده رو برده باشین. موفق باشین. خدا نگهدارتون.